در پایتخت مملکت بنیاد دومین استکاده 300 در بروش راه حلقوی محله قریه بالای شهر دوشنبه جریان داشته قرار است کارهای ساختمانی انشاءات مذکور تا آخر همین سال انجام یابند. ساختمان انشاءات مذکور ماه مارس سال 2018 آغاز گردیده مهلت انجام آن تا ماه‌های اپریل می سال 2020 معین شده بود. از بس که این راه برای پایتخت اهمیت مهم دارد و آن در مرکز شهر جایگیر است، پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان و مسئولین سفارش دادند که ساختمان آن را تا ماه دکبر سال روان به انجام رسانند. استکاده مذکور از راه دور و پل عبارت بوده در دایره عمل شوی این لایحه اینچنین در قسمت شمالی و جنوبی بروش کوچه ابوعلی ابن سینا گذرگاه‌های زیرزمینی ساخته می‌شوند. این استکاده سه قبته زمانوی به خطر حرکت واسطه‌های نقلیات و گذشت پیاده‌گردان را در این قطعه راه تامین می‌نماید. باید گفت که این موضع یکی از جاهای سیرآدم شهر بوده، همه روزه آن را تعداد زیادی واسطه‌های نقلیات عبور می‌نمودند که آن باعث تنبشوی راه و رخ دادن هر گونه حادثه‌های ناخوش نقلیاتی می‌گردید. طبق اطلاع معاون سردار سرریاست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه شادیمراد علاءالدینوف، تا سال 2025 10 عدد و در دایره عمل شوی نقشه گنرالی شهر دوشنبه 20 عدد چنین چهارراه‌های 300 در پایتخت ساخته می‌شوند.